بچه‌ام امروز چی درست کردید؟ Çilağım oldu, her iş dökmüşüm. Her biriyle abdest dökmüşüm, tavağın içinde abdest olur. Bu da bir moldur. خب بچه‌ام میگه همیشه ریختم داخل خورش داغ‌پز بشه. Bu da bir moldur. بریجی کته؟ Çete. ممنون. حاج آقا جمعه ها کتاب میخونه مثل همیشه و فیلم نگاه میکنه. اسم این کتابتون چیه؟ پیامبر محمد، پیامبری که از نو باید شناخت. ترجمه ذبیح‌الله منصور. اللهم صل علی محمد و آل محمد. خیلی زحمت کشیدی. این رفتم حاجی هر روز 3-4 ساعت کتاب میخونه.